قتل رفیده 8 ساله، بازداشت حامی مهاجران عزت امان، قاچاق طلا و قضیه هلاکت آوازخوان معروف بهرام غفوری از موضوعهای اساسی نشست خبری دادستان کلی تاجیکستان بودند. کشتار دخترچه 8 ساله در ناحیه رودکی که خبرش چند پیش مردم را تکان داد، سوالی بود که اکثر روزنامه‌نگاران پاسخ آن را شنیدن می‌خواستند، ولی پاسخ جزئیاتی نوین نآورد. پرونده جنایتی را تصمیم گرفتیم که در روزهای نزدیک با خلاصه عیبداری به سود فرستیم. شخصی گناهکار، شخصی که این جنایت را وحشیانه صادر کرده است، حتما در نزد قانون جواب می‌دهد. پرونده راهبر مرکزی تاجیکان در مسکو عزت امان از سال‌های بود که راهبران این نهاد ظاهراً به آن از پیش آماده شدند. ضرر 630,000 روپیه و 1,000 دلار آمریکایی در بر میگیرند. این این زمان از این ضررهای رسانده شده فقط به یک نفر 5,000 روپیه برقرار کرده است. خلاص پرونده جنایتی در نظر است که همین شده انجام در نشست خبری یوسف رحمان دادستان کل تلاش میکرد خیلی کوتاه به سوالها پاسخ دهد. ما درباره این معلومات ندارم. مرحمت. روزنامه‌نگاران برای پاسخ گرفتن به یک سوال بعضاً چند بار مراجعت میکردند. با این همه حرفهای از زبان دادستان کل صدا داد که قبلا مقامات آن را تصدیق نمیکردند. از جمله اطلاع منابع رادیو آزادی که پیشتر گفته بودند قاچاق طلا نه یک بلکه چندین بار رخ داده است. حالت‌هایی بودند که صادر شدند، نه حالت‌ها قطعی ما موادهای پرونده جنایتی را با قسم علاوه جدا کرده عین حال مورد تفتیش قرار دادند. دریافت اطلاع از دادستان کل در سالهای اخیر مشکل شده است و این نهاد در اکثر حالت بدون مکتوب معلومات نمی‌دهد. به این خاطر بود که روزنامه‌نگاران در دوام 40 دقیقه تا حد امکان تلاش کردند به سوالهای خود از دادستانی پاسخ گیرند.